نجفی قاتل همسر دومش صبح امروز دستبند بر دست برای تر مراحل قضایی به دادسرای امور جنایی تهران منتقل شد. بلافاصله تحقیقات مقدماتی با وکیل همراه انجام شد و سپس در دفتر سرپرست دادسرای امور جنایی حضور پیدا کرد و درباره نحوه قتل توضیحاتی داد. رفتم اداره آگاهی، خودم رو معرفی کردم. اونجا ابتدا تا بعد از افطار یه بحثای مقدماتی و اینجور مطالب مطرح شد و بعد از افطار دیگه لباس زندان به من پوشوندن و در همون بازداشتگاه اداره آگاهی تهران بنده در بازداشت بودم. البته یه مقداری سوال و جوابم شد که به صورت مکتوب پاسخ سوالات رو دادم به دوستانی که در آگاهی بود. هیچ جا نمیذاش من حضور پیدا کنم بدونشون. دلیلش من فکر میکنم یک شک واقعا بیمارگونه داشت یا شاید یه نوع توهم. طلاق که نگرفته بود؟ نداده بود اینجا. حقیقتش با توافق همسر اول ما پروسه طلاق رو شروع کرده بودیم، وکیل گرفته بودیم. واقعیتون بر طلاق بود. ما تو این پروسه به دلایل حقوقی و اداری مقداری طول کشیده بود، همین باعث شک مجدد ایشون شد. حتی حدود فکر کنم 9:30 بود، رفتن حمام، گوشی تلفن منم با خودشون بردن که به قول خودشون من به کسی زنگ نزنم. همونجوری که عرض کردم ایشون ترسید، خودشو به سمت من انداخت. دیگه من چون دستم متأسفانه رو ماشه بود، اصلا هم مسلح بود، بالشو روی زامن قرار میگیره، میتونه چطور علل اصول افراد مسلحی که اسلحه سازمانی داره معمولا رو زامن قرار میدن. قطعا پس شما این اسلحه رو از زامن خارج کردین و هم قبل این ماجرا قطعا اینو خارجش کردین و بالشت رو بردین تو. خب این نشان دهنده اینه که شما انگاری با قصد شلیک رفتین داخل. اشتباه همین بود که من اسلحه رو مسلح کردم. نه این سوال من شب قبل کرده بودم مثلا رو همین بحثا و فلان از با پیگیری ها و مراقبت های انجام شده. بالاخره ماموران آگاهی حدود ساعت 7 بعد از ظهر مجرم را حوالی خیابان وحدت اسلامی مشاهده و دستگیر کردند. حدود ساعت 21 شب بود که با هماهنگی انجام شده با پلیس آگاهی برای پیگیری موضوع وارد شده. مقتول خانم 35 ساله‌ای بود که در واقع تقریبا این فرضیه مطرح شد که ایشون توسط همسرش به قتل رسیده بود. من بارها باش در واقع لفظاً درگیر شدم که